فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. باز هم با هم مروری داریم بر استفتاح یا دعاهای افتتاح نمازها. متاسفانه خیلی از ماها شاید یک دعا بیشتر حفظ نداریم، ولی دعاهای بسیار زیادی از پیامبر صلی الله علیه و آله روایت شده، متعدد هست، متنوع هست. چه خوب هست که توشه نماز خودمون رو زیاد کنیم، به هر اندازه بیشتر بتونیم برای نمازهای خودمون اندوخته داشته باشیم، روح و روان زندگی خودمون رو تقویت دادیم. نماز روح زندگی ماست. نماز معراج فکری و روحی ماست. نماز محور حیات و زیست سالم ماست. اگر نتونیم این محور رو و این کانون حرکت زندگی خودمون رو به طور صحیح و درست عملی کنیم، بدونیم که در واقع تمام فعالیت های ما از نقص این عبادت متأثر خواهد بود و به هر اندازه بتونیم این بخش مهم و بنیادین فعالیت دینی خودمون که نماز باشه رو بهش اهمیت بدیم، بهش روح بدیم، بهش کیفیت بدیم، به همون اندازه بقیه فعالیت‌های روزمره ما متأثر خواهد شد و به سمت بهبود و به سمت درستی و بهتری سوق پیدا خواهد کرد. آغاز نماز، استفتاح نماز کلید هست. تعدد دعاها باز هم کلیدهای متعددی در اختیار ما میذاره که با همه اینها بتونیم رمز فایده گرفتن از نماز و بهره‌گیری از این عبادت عظیم رو به دست بیاریم. دعایی که در این برنامه مد نظرمون هست یکی دیگه از دعاهایی هست که باز هم امام بخاری و مسلم از حضرت ابن عباس رضی الله عنه روایت میکنن که حضرت ابن عباس جزو صحابه‌ای هستن که جزو اهل بیت پیامبر بودن، علاوه بر این که پسر عموی پیامبر بودن، علاوه بر این در واقع رابطه نسبی هم با پیامبر، سببی هم با پیامبر صلی الله علیه و آله داشتن و به خاطر این ارتباط خیلی از شبها رو در نزد پیامبر اصلا سپری میکنند. که یکی از شبها که ایشون پیش پیامبر صلی الله علیه و آله میخوابیدند، بلند میشن و کنار پیامبر میستند برای تهجد. پیامبر تهجد میخوندن که میگن من کنار سمت چپ پیامبر ایستادم که گوشی منو گرفتن آوردن منو سمت راست. و به همین صورت بخشی از عبادات فردی پیامبر صلی الله علیه و آله که در موارد خانه یا در داخل خانه اتفاق میافتاد رو مثل این صحابی جلیل برامون انتقال میدن. ایشون میگه که پیامبر صلی الله علیه و آله برای تهجد که ایستادن این دعا رو کردند: اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض. پروردگارا حمد، ستایش، کمال و
تمام صفات کمال مال تو هست، خاص تو هست. و گفتیم حمد فقط شکر نیست، حمد مدح به حقایقی هست، ثناء به حقایقی هست، ستایش به حقایقی هست که کمال ذات و صفات پروردگار رو بیانگر هست. تمام اون چه که بزرگی، عظمت و کمال رب ذوالجلال رو در بر داره در واژه حمد جا گرفته است. اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض، نور آسمان ها و زمین تو هستی. در واقع نور یعنی اون چی که مسیر انسان رو روشن میکنه، روشنایی، یعنی روشنگر زمین و آسمان تو هستی. جهت زندگی همه خلائق رو تو تعیین کردی. در تاریکی انسان نمیتونه هیچ مسیری رو انتخاب بکنه. روشن که شد میتونه ببینه به کجا داره میره، چه سمتی داره میره. سمت سوی حرکت همه موجودات رو تو تعیین کن هستی. و در واقع هدایت مسیر زندگی همه رو تو دادی و تو میتونی اخذ بکنی، در دست تو هست. ولک الحمد انت قیم السماوات والارض، کمال صفات از تو هست، چون سرپرست آسمان ها و زمین و مدبر امر تمام آسمان ها و زمین تو هستی. کمال صفات الله رو انسان میبینه که میگیم الحمدلله وقتی که زندگی همه خلائق رو زیر نظر قرار میده که چه عظمت و چه دقت و چه حکمتی بر اینها غالب است. عظمت و کبریا و کمال صفات پروردگار رو انسان میبینه وقتی که حاکمیت الله متعال، یک حکم، یک نواخت و هماهنگ رب ذوالجلال رو در بین این موجودات میبینه. هم هماهنگ، یک جهت. بارونی از آسمان میاد با هماهنگی طوری که مرتبط باشه با گیاه و گیاه مرتبط باشه با من و شما موجودات زنده دیگه و موجودات زنده هم با هم کاملا یک نواخت و خورشید هم باز به همین صورت و ما هم به همین صورت، کل منظومه شمسی با هم هماهنگ. این سرپرستی و قیمومت در این جهان با این هماهنگی و دقت و حکمت زیبنده ستایش کمالی هست که بگیم الحمدلله لك الحمد انت قیم السماوات والارض ولك الحمد انت رب السماوات والارض و من فیهن. باز هم کمال مال تو هست، صفات شایسته جلال و جمال مخصوص تو هست، چون مالک و مدبر آسمان ها و زمین و اون چیزی که در درون این آسمان ها و زمین وجود داره بودن تو هستی. رب السماوات والارض. ربوبیت فقط مالکیت نیست، ربوبیت هم ملک مالکیت هست و هم اداره این مالکیت هست، هم تدبیر امر این مالکیت هست. انت حق، انت الحق. حق در حقیقت تویی، یعنی ذات تو حق هست، جایگاه و موقعیت تو حق هست، مقام تو حق هست و حقیقت هم از تو هست. دقت کنید وقتی میگی انت الحق یعنی هر چی هست حق در واقع تو هستی که تعیین کنه حق هستی. وقتی میگی انت نور السماوات والارض یعنی هر چی نوری وجود داره، هدایتی هست، منشأش تو هستی. وقتی که میگیم سرپرستی و حاکمیت یعنی هر چی وجود داره از تو هست. انت قیم السماوات والارض انت الحق و وعدک الحق. حقیقت منشأش تو هستی، ذاتت حق هست و وعده ای تو هم حق هست. هر وعده ای داده باشی،
چی میخواد وعده کلی باشه، چی میخواد وعده جزئی باشه. در جزئیات نیکی کنی، نیکی رو پاداشش رو میگیری. فمن یعمل مثقال ذره خیرا یره و من یعمل مثقال ذره شرا یره. وعده یکی تو هست، نیکی انجام دادی نتیجهشو میبینی، بدی کردی بازم نتیجهشو خواهی دید در دنیا و در آخرت. قولک حق و قولک الحق، گفته تو حق است در هر زمینه‌ای. اگر در ارتباط مسائل خانوادگی چیزی گفتی، حق گفتی. اگر در مسائل بهداشتی گفتی، حق گفتی. اگر در مسائل خورد و خوراک گفتی، حق گفتی. اگر در مسائل غیبیات گفتی، حق گفتی. در نتیجه قولک الحق، هر کلمه‌ای که از جانب تو اومد حق است. هر حکمی که از جانب تو اومد حق است، هیچ نزاعی برش نیست، هیچ گونه اختلافی درش نیست. این اعتراف هست، اعتراف و این ایمان هست. و قولک الحق و لقاؤک الحق، و دیدار با تو هم حق هست. ما راه شده نیستیم، زیر سلطه تو هستیم، با تو روبرو خواهیم شد. از تو جدا، آزاد و افسار گسیخته نیستیم. والجنة حق و النار حق، عاقبت و انتهایی که جنت و آتش هست حق است. تو گفتی حق است، تو گفتی حق است. و النبیون حق، انبیا همشون بر حقیقت رو آوردن. و الساعة حق، قیامت حق است. در نتیجه اللهم، اینا همشون ابتدا گفتی همشون هست ستایش. میاد بخش نیایش، با هم کلا بحث نیایش و ستایش با هم در کل دعاهایی که ما داریم با هم آمیخته هست. ابتدا ستایش هست، بعد نیایش میاد. اللهم لک اسلمت، تسلیم تو شدم پروردگارا، و بک آمنت، و به تو ایمان آوردم، و علیک توکلت، و توکل بر تو کردم، و الیک انبت، و به سمت تو برگشتم، بک خاصمت، به وسیله به خاطر تو اختلاف کردم. اختلافی شد بر اساس اون چیزی هست که رضایت رو از تو میخوام. و الیک حاکمت، و اگر اختلافی هم شد حکم رو به تو برمیگردونم، هر حکم تو دادی فیصله هست. فاغفر لی ما قدمت و ما اخرت. در این میان بیامرز، این دعا هست. فاغفر لی ما قدمت و ما اخرت، اون چی که از من کم و بیشی شد بیامرز. قدمت پیش انداختم، اخرت عقب انداختم. قدمت زیاده روی کردم، اخرت کمکاری کردم. اون چی که از من کوتاهی شد رو تو بیامرز. و ما اسررت و ما اعلنت، اون چی که پنهان کردم و اون چی که آشکار کردم. خیلی از موارد هست که انسان چیزی رو در درون خودش داره، به کسی چیزی نمیگه، ولی الله متعال خبر داره. خیلی موقع هست که خب آشکار میشه مسائل مختلفی از لغزش ها و اشتباهات و خطاها. فاغفر لی ما قدمت و ما اخرت و ما اسررت و ما اعلنت. بیامرز تمام اون چیزی که من پیش انداختم یا عقب انداختم، کمکاری کردم یا زیاده روی کردم، پنهان کردم یا آشکار کردم. به همین صورت انت الهی لا اله الا انت، تو هستی معبودی به حق من و هیچ الهی نیست مگر تو. دقت کنید تمام مقدماتی که در این نیایش وجود داره تصور ذهنی ما رو در واقع
تجدید ایمان ما رو باعث میشه، تجدید تفکر دینی ما رو، و به همین صورت تصور ذهنی حقیقی یک مؤمن رو تعبیر کن است. این تعبیرات رو حفظ بکنید و سعی کنید که با تنوعی که در ابتدای نمازها، لزومی نداره نماز تهجد باشه، الان نماز تهجد اگر کسی توفیق پیدا کرد که بهتر از همه هست، اگر در نمازهای تهجد نتونستی یا تهجد براتون مقدور نباشه، حداقل نمازهای نافله، حداقل در نمازهای سنت میتونید این دعا رو بخونید و با تنوع دعاهایی که در ابتدای نماز خودتون دارید خواهید تونست به نماز خودتون، به عبادت بنیادین خودتون روح بدهید و کیفیتش رو بالا ببرید. بر اندازه کیفیت این نماز و عبادت بالا رفت، به همون اندازه تأثیر این عبادت در زندگی شما بیشتر خواهد بود. این هم یکی دیگر از دعاهایی بود که با حمد آغاز شد. اللهم لك الحمد انت نور السماوات والارض لك الحمد انت قیم السماوات والارض وما فيهن. اللهم لك الحمد انت رب السماوات والارض وما فيهن انت الحق ووعدك الحق وقولك الحق ولقاؤك الحق الجنة حق النبيون حق الساعة حق اللهم لك اسلمت وبك آمنت وعليك توكلت. همه اینها بینش، تصور فکری و اعتقادی هست که در انسان باید زنده نگه داشته بشه، احیا بشه و اینها رو در پیش روی خودمون با تکرارش بتونیم در زندگی خودمون نافذ نگه داریم که این نتیجهش بشه. توکل بر الله، علیک توکلت. بعد از ایمان توکل هست. بعد از این الیک انبت. بعد از این بک خاصمت. و بعد از این الیک حاکمت. بهش برمیگردیم، اختلافات خودمون رو با حکم او تمام میکنیم. بعد از این هم تقاضای مغفرت میکنیم. فاغفر لی ما قدمت و ما اخرت و ما اسررت و ما اعلنت انت الهی لا اله الا انت. الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.